بیایم با هم باگت بازاری خوشمزه درست کنیم. ما اینجا 500 گرم آرد نان داریم، یه آرد قویه با پروتئین بالا. 10 گرم مخمر داریم، 10 گرم نمک، 20 گرم شکر، 10 گرم شیر خشک، 20 گرم کره، 20 گرم روغن و 250 گرم آب. شیر خشک رو مخلوط میکنیم. اگه شیر خشک نداریم میتونیم از شیر استفاده کنیم. مخمر و شکر و نمک. بعد از اینکه کامل مخلوط کردیم آب اضافه میکنیم. به یک باره آب اضافه نکنید، آب کم کم اضافه کنید. یه مقدار نگه دارید تا خمیر جمع بشه. وقتی به این بافته بین خشک و تری رسید ما روغن اضافه میکنیم. اگر نیاز به آب داشت ما بقیه آب اضافه میکنیم. یهو خمیر شل نشه. بعد از 2-3 دقیقه که خمیر زده شد کره ها رو دونه دونه اضافه میکنیم و سرعت دستگاه رو بالا میبریم. بعد از اینکه خمیر خوب ورز دادیم خمیر رو روی سطح چرب شده کار قرار میدیم. چانه میگیریم و یه قسمت کوچیکی ازش رو جدا میکنم. ما تو این نان نیاز به تست پنجره خیلی عالی داریم. بعد از اینکه خمیر رو چانه کردیم در دمای محیط بهش استراحت بدیم تا خمیرتون حجم پیدا کنه و 2 برابر بشه. بعد از اینکه تخمیر خمیر کامل شد پف خمیر رو میگیریم و به قطعات 100 گرمی تقسیمش میکنیم. بعد از اینکه تقسیم کردیم خمیرها رو دوباره چانه میگیریم و یه سطح صافی ازش به دست بیاریم. بعد از اینکه 10 دقیقه چانه کردن خمیرها گذشت خمیرها رو از اولین چانه باز میکنیم با دست.
هوای داخلش کاملا خارج بشه. بعد از بالا شروع میکنیم به رول کردن. انتهای پا رو میدوزیم. و بعد داخل سینی قرار میدیم. بعد از اینکه تخمیر کامل شد روش اسپری آب میکنیم و داخل فر با دمای 200 درجه قرار میدیم.